فقط به خاطر خدا و نودوستی در این روزهای سخت تهاجم ویروس کرونا خدمات انسان دوستانه و خداپسندانه دادن تشکر و قدردانی میکنم. خصوصا جامعه پزشکی و پرستاری و داوطلبان و مجاهدان عرصه سلامت که ایثارگری و فداکاری از جان گذشتگی را در عالی ترین سطوحش به نمایش گذاشتند. همه با لباسهای سفید، فرشته های نجات در قالب انسانها در صحنه بودند و به مردم امید میدادند و آنها را مداوا میکردند. درود و رحمت بیکران خداوندی بر شما باد ای مردان و زنان سربلند و فداکار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و حبیبنا محمد و على آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برادران و خواهران عزیز و بزرگواران، شکی نیست که همه ما و شما مورد امتحان و آزمایش بسیار سنگینی قرار گرفتیم و مرحله سخت و دشواری را سپری می‌کنیم. فإنا لله و انا الیه راجعون. همگی پناه میبریم خداوند عزوجل و میگوییم حسبنا الله نعم الوکیل نعم المولى و نعم النصیر. حسبنا الله لا اله الا هو علیه توکلنا و هو رب العرش العظیم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السمیع العلیم. و به درگاه او توبه میکنیم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. پروردگارا، ای خالق هستی، ما همگی به سوی تو باز می‌گردیم و به درگاه تو توبه می‌کنیم. پروردگارا، نه اینکه تو به بازگشت ما نیاز دارید. سبحانك ما أعظمك يا الله سبحانك ما أعظمك يا الله سبحانك ما أعظمك یا الله. بلکه این ماییم که شدیداً به این بازگشت به سوی تو نیازمندیم. پروردگارا، در این لحظات بسیار حساس و دشواری که همه درها به روی ما بسته شده، فقط یک در است که باز است، آن هم در رحمت تو و تنها پناهنده تویی. پروردگارا، ما همگی زانوی نیاز به درگاه تو زدیم و دستای نیاز را به سوی تو بلند کردیم ای بی نیاز بی همتا و همگی با هم فریاد میزنیم و میگوییم امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. پروردگارا، نستغفرك اللهم من جمیع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. پروردگارا، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. پروردگارا، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله بسم الله بسم الله. نعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما نجد ونحاذر نعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما نجد ونحاذر نعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما نجد ونحاذر. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفه وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. پروردگارا، ما بندگان عاجز و ناتوان
و ضعیف و درمانده و مضطر و مضطربیم. کسی جز تو برای من نمانده. تنها تویی، تنها تویی، تنها تویی، ای تنهای بی همتا، ای الله احد، ای فرد صمد. پروردگارا دستان من را به سوی تو بلند کردیم، از تو مدد می طلبیم. پروردگارا دستان من را صفر و خالی بر مگردان. یا الله، یا الله، یا الله. پروردگارا الهنا، چه کسی به تو امیدوار بوده تو او را ناامید کردی؟ لا احد، لا احد، لا احد. پروردگارا الهنا، چه کسی به تو پناه آورده تو او را رها کردی؟ لا احد، لا احد، لا احد. پروردگارا الهنا، چه کسی بر تو توکل کرده تو او را تنها گذاشتی؟ چه کسی به درگاه تو توبه کرده تو او را به ابلیس تسلیم کردی؟ چه کسی طالب رحمت تو بوده تو او را عذاب دادی؟ چه کسی خواستار وصل و قرب تو بوده تو او را از خودت دور کردی؟ لا احد، لا احد، لا احد. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. پروردگارا الهنا، ما همه بندگان توییم و تو رب مایی. همه به رحمت تو و نصرت تو و حمایت تو امیدوار بوده و هستیم و خواهیم بود. پروردگارا الهنا، تنها امید ما تویی. تو ما را از درگاه خودت ناامید مگردان. ای امید همه بندگان منقطع و بیچاره و درمانده. پروردگارا الهنا، ما غیر از تو ربی نداریم، اما تو غیر از ما بندگان زیادی داری. پروردگارا ما را به خودمان وا مگذار. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. پروردگارا الهنا، نگاه به بدی ما مکن. همه بد کردیم، لیکن نگاه به خوبی خودت بکن و بدی ما را در خوبی خودت محو بفرما. پروردگارا الهنا، تو قادری که ما را بیامرزی، پس ای قادر توانا ما را بیامرز. پروردگارا الهنا، تو قادری که ما را رحم کنید و کسی نمیتواند مانع تو شود. پس پروردگارا ما را رحم بفرما. ای ارحم الراحمین، ای ارحم الراحمین، ای ارحم الراحمین. پروردگارا الهنا، نگاه به گناهان بی حد و حصر ما مکن، نگاه به رحمت بیکران خودت کن. پروردگارا الهنا، آمرزیدن مطیعان چه کار است و کرمی که به ما گناهکاران نرسد چه مقدار است. پروردگارا الهنا، ما راضی به رضای تو هستیم. رضینا بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه و سلم. رضینا بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه و سلم نبیا و رسولا. رضینا بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه و سلم نبیا و رسولا. پروردگارا الهنا، اگر تو از ما راضی باشی، همه دردها و سختیها و مصیبتها قابل تحمل است و همه تبدیل به نعمت و رحمت خواهند شد. پروردگارا الهنا، از ما راضی باش. پروردگارا الهنا، از ما راضی باش. پروردگارا الهنا، از ما راضی باش. ما بندگان توییم و تو را به عظمت و بزرگی یاد میکنیم و قبول داریم. تو رب مایی و رب العالمینی. پروردگارا الهنا، ما را و فرزندان من را بندگان خالص و مخلص و مطیع خودت قرار بده. پروردگارا الهنا، ما به تو پناه میبریم از شر نفس، از شر شیطان و از شر هر ظالمی که از تو نمیترسد. پروردگارا الهنا، ما از تو عذرخواهی میکنیم، چون آن طوری که شایسته عبودیت و بندگی هستی تو را عبادت و بندگی نکردیم. اللهم حبب الینا الایمان و زینه فی قلوبنا. اللهم حبب الینا الایمان و زینه فی قلوبنا. اللهم حبب الینا الایمان و زینه فی قلوبنا و کره الینا الكفر والفسوق والعصیان واجعلنا من الراشدین.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة جنة الفردوس هي دارنا یا رب العالمین. پروردگار الهنا یقینی عنایت بفرما که در آن شکی نباشد، ایمانی عنایت بفرما که در آن کفری نباشد، توحیدی عنایت بفرما که در آن شرکی نباشد، هدایتی عنایت بفرما که در آن گمراهی نباشد، اخلاصی عنایت بفرما که در آن ریایی نباشد. پروردگار الهنا تبعیت و پیروی عنایت بفرما که در آن بدعت و خرافاتی نباشد. پروردگار الهنا احسان و اتقان و کمال را در تمامی امور عنایت بفرما. پروردگارا آنچه صلاح دین و دنیا و آخرت ماست و فرزندان ماست آن را عنایت بفرما. اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم انت ربنا لا اله الا انت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله يا الله يا الله. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك يا ربنا من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك يا ربنا من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك يا ربنا من سوء الخاتمة ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخره وخير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا